در زمان شاه کشور خوشگل و آباد بود. برف و باران بیشتر بود و کمی هم باد بود. مردم از روی زمین هم پول برمی داشتند یا هلیکوپتر به جای خودروهاشان داشتند. سرعت مترو دود 7 تا 9 ماخ بود. نان سنگک ها به کلی عاری از سوراخ بود. قصه فرهاد و شیرین آخرش خسرو نداشت. در پروفایلش کسی زیر سکا فالو نداشت. اگر بیکار مشغول قر و قنبیل بود. غیر جمعه، شنبه و یک شنبه هم تعطیل بود. ملن یک جور دیگر بود ریتم زندگی. شوفر تاکسی به من میگفت هرچی تو بگی. در زمان شاه قرنیه فروشی مد نبود. پول ایرانی شبیه فضله هدهد نبود. کس برای خانه در ایران نمیزد عربده. صف نمیبستیم بهر مرغ سرد و یخزده. دانش آموزی که شیری هم ندادی بهرشان، موز و پسته پخش میشد در کلاس درسشان. قبل توییتا در ایران خودرو پشت درب بود. پاسپورتت معتبرتر از جهان غرب بود. جای نواب و فلان بیبی کوی باشتین، روز کوروش توی تقویم جلالی داشتیم. من نمیگویم که شاه مملکت گل کاشته، پهلوی هم اشتباهات خودش را داشته. جانب انصاف را گفتم، ولی تو بی بخار، حیف نام شعر و شاعر بهر این ابیات زار. سیر و پر از شام مفتی، بی خبر از حال ما. حتم دارم آن شکم یک شب نبوده بی غذا.